درود خدمت شما عزیزان همراهان و علاقمندان به بازارهای مالی. یه چند تا نکته مونده بود از امواج الیوت، اینا رو خدمتون عرض میکنم و از موضوع و بحث الیوت رد میشیم تا به جلسه بعد به فیبوناچی برسیم. برای شناسایی امواج الیوت چند راه وجود داره که من خدمتتون عرض بکنم. اول اینکه تاییدیه گرفتن از الگوهای تایم فریم پایینتر برای الگوهای تایم بالاتر هست. همینطور که در این شماتیک میبینید، اگر که خط قرمز رو ما یک تایم بالاتر از الگوی الیوت در نظر بگیریم، اگر تایم رو به تایم پایینتر و یک تایمی که معقول هست برای این تغییر تایم فریم بیایم، میبینیم که در تایم پایینتر ما ریز موج‌هایی رو داریم که با ترکیب 5-3-5 اون حرکت اصلی رو تشکیل دادن. یعنی اگر ما این ناحیه رو که موج اول، دوم و سوم هست حرکت کرده رو در تایم پایینتر در نظر بگیریم، میبینیم که با یک حرکت 5-3-5 در ریز موج‌ها این حرکت اصلی رو تشکیل دادن. و اگر موج 3، 4 و 5 رو در نظر بگیریم، در ریز موج‌ها باز همون 5-3-5 رو باید ببینیم تا تاییدیه بگیریم از تایم پایینتر برای تایم بالاتر. مورد دوم برای شناسایی امواج الیوت شمارش ریز موج‌ها و تاییدیه گرفتن از نسبت‌های فیبوناچیه در ریز موج‌ها و موج‌های بالاتر، که حالا در جلسه بعد من فیبوناچی رو برای شما شروع میکنم به تدریس. با فیبوناچی آشنا میشید و میتونید در الیوت از اون استفاده بکنید. اینجا بحث فیبوناچی رو باز نمیکنم که مطالب با همدیگه قاطی نشه. مورد سوم تاییدیه گرفتن از واگرایی ها هستش. خب ما گفتیم که واگرایی ها رو هم میتونیم در کف ها و سقف های اصلی ببینیم و اگر اون کف ها و سقف های اصلی واگرایی داشته باشن، مثلا در اینجا این دو کف یا این دو کف، در روند صعودی اگر ما در کف ها یک واگرایی رو ببینیم، یعنی این که روند صعودی ما در حال ادامه پیدا کردن هستش. و اگر در تایم پایین تر بریم و در اون تایم هم یک واگرایی رو ببینیم، میتونه خیلی به ما کمک بکنه برای اینکه وارد معامله بشیم. اگر ما در این قسمت که ساختار فرعی هست یک واگرایی در این دو کف ببینیم، یعنی اینکه روند نزولی ما داره به روند صعودی تبدیل میشه. و همینطور در این ناحیه اگر که ما در این دو تا سقف یک واگرایی ببینیم، یعنی روند صعودی ما رو به اتمام هست و داریم وارد روند نزولی میشیم. و اگر در این دو تا سقف که با رنگ آبی من به شما نشون دادم اینجا هم واگرایی ببینیم، یعنی اینکه ادامه مسیر نزولی رو ما خواهیم داشت. این هم کمک از واگرایی ها. چهارمین مورد تشخیص محدودهای حمایتی و مقاومتی هستش و قدرت روند. سقف‌ها و کف‌های اصلی ما نواحی هستن که محدودهای حمایتی و مقاومتی رو برای ما تشکیل میدن. اگر اینها رو ما بتونیم تشخیص بدیم، میتونیم جاهایی که این روند میخواد برگرده رو یا در اونجا واکنش نشون بده رو تشخیص بدیم. و پنجم وضوح سقف‌ها و کف‌های تشکیل شده در این موج الیوت هست. ما باید سعی بکنیم که سقف‌ها و کف‌هامون رو درست تشخیص بدیم. خدمت شما گفتم در یک روند صعودی زمانی که یک حرکت اصلی داریم، در ساختار فرعیش که یک روند نزولی هست، زمانی که روند نزولی ساختار فرعی ما شروع میشه، آخرین کف رو باید در روند صعودی ما بشکنه و زیر اون بسته بشه. زمانی که این اتفاق افتاد، ساختار فرعی ما میشه گفت داره شروع میشه و زمانی که در حرکت برگشت خودش آخرین سقف رو از ساختار فرعی ما شکست و رو به بالا رفت و بالای اون بسته شد، ادامه روند صعودی احتمالش زیاده و وقتی از این سقف رد بشه، کف ما هم
تایید میشه و اون کف اصلی ما مشخص میشه و این مورد رو در روند نزولی به صورت بالعکس میتونیم تشخیص بدیم. همزمان با این مواردی که ما میخوایم شناسایی امواج الیوت رو داشته باشیم، باید یک سری قوانین رو هم رعایت بکنیم و بهش دقت بکنیم تا موج شماری ما با اشتباه مواجه نشه. اولین قانونی که وجود داره اینه که موج دوم نمیتونه 100% موج اول رو اصلاح بکنه. من اگر این ریز موج ها رو کنار بذارم خدمتتون عرض بکنم، قانون اول اینه که موج دوم نمیتونه 100% موج یک رو اصلاح کنه. اگر این قسمت موج دوم ما باشه نباید 100% این رو اصلاح کنه و یا از موج اول ما رد بشه. قانون دوم این که موج چهارم هم نمیتونه 100% موج 3 رو اصلاح بکنه. این موج 3 ما اگر باشه و این موج 4 ما، این موج 4 هم نباید تا پایین بیاد و موج 3 رو اصلاح بکنه. و قانون سوم این هست که موج چهارم نمیتونه وارد موج یکم بشه. اگر این اتفاق بیفته و به پایین بیاد، شما در نظر بگیرید 100% رو اصلاح نکرده در این قسمت، یعنی موج چهارم ما موج 3 رو 100% اصلاح نکرده. ولی این نقطه چین رو اگر من روی موج 1 بذارم، شما متوجه میشید که موج 4 یک حالت همپوشانی با موج اول رو پیدا کرده و این هم درست نیست. حالا اگر این موج 4 هم این همپوشانی رو داشته باشه و هم این رو اصلاح کنه که دیگه کامل از قانون امواج الیوت خارج شدیم. حتی اگر این یک مورد رو هم که همپوشانی هست نقض بکنه، اینجا هم ما کاملا از امواج الیوت، قانون امواج الیوت خارج شدیم. قانون چهارم این که موج سوم نباید کوچکترین موج باشد. خدمتتون عرض کردم که موج سوم باید و معمولاً، بهتر است بگیم معمولاً، موجی هست که بلندترین موج در امواج الیوت هست و موج پنجم معمولاً موجی هست که یک موج ضعیف هست و میشه گفت تقریباً اندازش با موج اول ما برابر هست. این هم قوانینی که شما باید رعایت بکنید و اینجا در ریز موج ها هم به همین ترتیب. اگر یک مثال بزنم، اینجا موج اول ما باشه، موج دو، موج سه و موج چهار. اگر انتهای این موج چهار به پایین بیاد و همپوشانی با موج اول داشته باشه و از موج سوم رد بشه یا رد نشه، اون قانون ما که مربوط به الیوت هست نقض شده. یک سری نکات تجربی هم هستن که اگر اینا رو مد نظر بگیرید در موج شماری الیوت به شما کمک میکنه. اون موارد این هست: اول اینکه موج اول یک موج کوتاهی میشه، یعنی یک موج نسبت به امواج دیگه‌مون، حالا لااقل نسبت به موج سوم، یک موج کوتاهی هست. موج دوم معمولا اصلاح زیادی داره. مورد دوم این که میبینید موج دوم یک اصلاح زیادی باید داشته باشه که فکر میکنم باید تا 38.2 و یا 78.6% فیبوناچی باید این اصلاح انجام بشه، که این هم میگم در مواردی که فیبوناچی رو شما استفاده میکنید باید این مورد رو مد نظر داشته باشید. سوم این که موج سوم معمولا ممتد هستش و ریز موج هایی که داخلش هست رو بتونیم بشماریم. این موج سوم و اگر که ما موج سوم رو اینجا در نظر بگیریم، این ریز موج های موج سوم رو باید برای ما قابل رؤیت باشه و یا ما به راحتی بتونیم اونها رو بشماریم و شناساییش بکنیم. مورد چهارم این که اصلاح های سایدوی و یا رنج های بزرگ در موج چهارم اتفاق میفته و میشه گفت یه نسبتی با موج دوم باید داشته باشه. من توی اصلاح خدمتون گفتم اصلاح های سایدوی معمولاً بعد از یک حرکت سریع و یا شارپ در
نمودار مشخص میشن و اصلاح اونها شروع میشه. و اینجا هم خدمتتون میگم که در موج چهارم این اصلاح های سایدوی و یا رنج های بزرگ رو ما معمولاً باید ببینیم که اینجا گفته میشه یه نسبتی هم با موج دوم ما باید داشته باشه. مورد پنجم این هست که به علت اینکه ما اینجا یک حرکت شارپ در موج سوم رو داشتیم، معمولا موج پنجم ما یک حرکت آهسته تر و کوتاه‌تری رو داره که میشه گفت معمولا با موج اول ما اندازش لحاظ طولی برابر هست. و مورد ششم این که اصلاح موج پنجم تا کفه موج چهارم معمولا میاد که حالا اونجا هم از لحاظ اعداد فیبوناچی عدد 618,000% هستش. بحث بعدی ما نسبت‌های فیبوناچی هست که به ما کمک میکنه که روند بازار و برگشتاش رو به خوبی بتونیم تجزیه تحلیل کنیم و در بحث الیوت کمکی به ما میکنه اینه که میتونیم با این نسبت‌ها تا حد زیادی شروع و پایان موج‌های الیوت رو تشخیص بدیم. من اون اعداد رو به شما میگم و توضیح فیبوناچی رو همونجوری که گفتم در جلسات بعد خدمتتون هستم که تو این بحث قاطیش نکنم و دچار سردرگمی نشید. فقط این اعداد رو داشته باشید و زمانی که خواستید از امواج الیوت استفاده بکنید فیبوناچی رو باش ترکیب بکنید و بتونید روند بازار و برگشتاش رو به خوبی تجزیه و تحلیل کنید. اول اینکه موج دوم معمولا بین 38.2% تا 78.6% موج اول رو اصلاح میکنه. یعنی اگر ما فیبوناچی رو بندازیم این دو عدد، بین این دو عدد باید این اصلاح انجام بشه. دوم اینکه موج سوم حرکتش معمولاً با سه نسبت متفاوت نسبت به موج اول اتفاق میفته که اون نسبت ها 1/618 2/618 و 4/25 هست. سومی که موج چهارم معمولا به اندازه 23.6 یا 38.2 و یا 50% موج سوم رو اصلاح میکنه. یعنی موج ما باید بین این سه عددی باشه که من خدمتتون عرض کردم. و چهارم همین که موج پنجم به دو شکل مختلف با نسبت‌های فیبوناچی قابل تشخیص هست. اگر موج سوم، مورد اول، اگر موج سوم بیشتر از 1/618 باشه موج پنجم میتونه به اندازه 1/618 یا 2/618 از موج یک رو حرکت کنه. و مورد دومش هم این هست که اگر موج سوم کوچکتر از 1/618 باشه موج پنجم گسترش پیدا میکنه و اندازش برابر 618,000 یا 1/618 موج 1 تا 3 هستش. باز هم خدمتتون میگم اینها رو من به صورت تئوری خدمتتون عرض کردم نسبت‌های فیبوناچی رو. زبانی که نسبت‌های فیبوناچی رو برای شما گفتم این موارد رو هم شما متوجه میشید و میتونید ازش استفاده کنید. نکته بعدی که در مورد الیوت میخوام خدمتتون بگم اینه که همونجور که خدمتتون گفتم امواج الیوت از قانون فرکتال بودن پیروی میکنه. یعنی یک موج از ریز موجهای شبیه به خودش در تایم فریم پایینتر تشکیل شده. الیوت این ساختار فرکتالی رو به 9 دسته تقسیم کرده: چرخه فوق بزرگ، چرخه بزرگ، چرخه اصلی یا اولیه، متوسط، کوچک، ریز، بسیار ریز و کوچکتر از بسیار ریز. یعنی اگر که ما این ریز موجها رو روی این تایم به اصطلاح بالاتر بندازیم، اجازه بدید من این کار رو بکنم. همینطور که میبینید خط قرمز تایم بالاتر و خط آبی یک تایم پایین تر هست. تایم فریم معقولی است که ما از تایم بالاتر به پایین میایم و همینطور اگر ریز بشیم و تا دسته نهم که کوچکتر از بسیار ریز هست وارد این امواج بشیم ما میتونیم ببینیم که اون موج اصلی از یک ریز موج‌های پیروی کرده که در تایم فریم پایین تر هم قابل تشخیص هستن. خب این نکاتی بود که از امواج الیوت باقی مونده بود من خدمت شما گفتم. باز هم خدمت شما عرض میکنم شما تمام این موارد رو که یاد بگیرید
تا زمانی که ساختار مارکت رو به دقت متوجه نشده باشید نمیتونید با هیچ کدوم از این استراتژی‌ها وارد معامله بشید. لااقل این نظر شخصی من هست. سعی کنید ساختار مارکت و پولبک ها رو به خوبی یاد بگیرید تا بتونید روندها رو متوجه بشید و سقف‌ها و کف‌های اصلی رو در تایم بالا در تایم پایین پیدا بکنید تا بتونید از استراتژی ها استفاده بکنید. در جلسه بعد با فیبوناچی در خدمت شما هستم. سالم و سلامت باشید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.